سلام، من فلورم. امروز میخوام بهتون طرز تهیه زیتون پرورده رو یاد بدم که خیلی خوشمزه و مقویه. خیلی خوب. اول من زیتونم رو میریزم توی کاسه بزرگتر. شما اگر دوست داشته باشین میتونین از زیتون سبز هم استفاده بکنین. و بعد از اون من مغز گردومو که خرد کردم میریزم و بعد از اون من سیرمو میریزم و رب انارمو میریزم و نعنای خشکمو میریزم و بعد آخر سر آب انارمو میریزم. این آب انار تازه است. اینو اناراشو از باغچه خونم کندم. اونو من خوب به هم میزنم. اگر مغز گردوش کم باشه که من اضافی دارم بهش اضافه میکنم. فکر میکنم یه مقدار دیگه باید من مغز گردو بهش اضافه بکنم. فعلا نمک و فلفلم هم به اندازه که لازم باشه من بهش اضافه میکنم. نمک، اینم فلفل. اوکی. الان من 2/3 کاپ دیگه مغز گردو بهش اضافه میکنم که فکر میکنم حالا دیگه کافی باشه. بله. این زیتون پرورده ما آماده است. شما میتونین اینو به عنوان چاشنی با غذاهای شمالی مثل میز قاسمی، باقلاقاتق نوش جان بکنید. حالا من یه تست میکنم ببینم مزهش چطوره. پرفکت. مرسی که برنامه امروز رو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشین. به امید دیدار تا برنامه آینده.